خواهر مسلمان، تو کسی هستی که خدا را به یگانگی شناختی، تو کسی هستی که خدا را به عنوان پروردگار خیش قبول کردی، تو کسی هستی که محمد رسول الله را به عنوان رهبر و آقا و سردار قبول کردی و تو کسی هستی که قرآن را به عنوان کتاب هدایت خیش قبول کردی و به او ایمان آوردی. متوجه باش که فریب دشمن را نخوری، متوجه باش که فریب انسانهای بلهوس را نخوری و متوجه باش که این تبلیغات زهراگین دشمن به نفع تو نیست. این تبلیغاتی که میگن حقوق بشر، حقوق زن و فلان و فلان و فلان، اینها خواهان دوستی برای تو نیستن، اینها خواهان ذلت و خاری. فقط نگاه کن، اروپایی ها میتونن عزت را برای زنهای اروپا بدن. امروز زنهای اروپا بی سرنوشت میگردن. در یک مجله خواندم که میگو بیش از 10,000 زن بی باعث در یکی از خیابانهای اروپا شب میخوابه. بیش از 10,000 زن در اروپا به یکی از بازارها و خیابانها خوابیده بی سرنوشت. تا حتی رقاص خونه ها و فاحشه خونه ها هم اونها را نمیپذیرن، چون اونها با مرضهای گوناگونی دوچار شدن، تبدیل به یک دستپاک شدن. هر کس خلاصه استفاده خور کرده و حالا از همه ناامید شدن. ولی اگر صدایم با چنین زنهایم میرسه که اگر الان خیابانی شدی، الان خلاصه از خانه دور شدی، الان خلاصه از نظر مخلوق افتادی و مریضی، بیا انوز الله تو را میپذیرد. چنگ بزن به دامان الله و بگو لا اله الا الله محمد رسول الله و از اعماق دل توبه کن. الله تو را هم میپذیرد. رسول الله از غم تو هم گریه کردن. در اروپا اگر بی حجاب شدی و در امریکا بی حجاب شدی و در هر قاره از دنیا بی عزت و بی عفت شدی، رسول الله از غم تو هم گریه کردن. سروران عزیز، هر کدام من و شما، هر زنی که بی حجاب میشه باید گریه کنیم. خواهری که اگر خواننده میشه، خواهری که اگر امروز بالاخره تبدیل به یک آله و ابزار شده به دست بیگانه ها، باید من و تو گریه کنیم، به خانه الله گریه کنیم که ای الله او خواهر ماست، ای الله او را قرآن برای ما خواهر خوانده و اگر مسلمان نیست، ای الله او مخلوق تو هست. ان تعذبهم فانهم عبادك و ان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. ای الله اگر تو اینها را عذاب کنی، ای الله اینا بندگان تو هستن. ای الله ما مسئولیت داریم که پیام تو و ندای تو را به او خواهری که بی سرنوشت میگرده نرساندیم. ای الله بر ما توفیق بدی که پیام را برسانیم. خدایا پروردگارا، همه زنان کل عالم اسلام، همه زنان انسان و انسانیت را ای الله هدایت بفرما. خدایا پروردگارا، زنهایی که بی حجاب شدن، زنهایی که خواننده شدن، زنهایی که در محضر اجنبی ها میخوانن و میرقصن، ای الله نمیدانن آنها خدایا از بهشت فراموش کردن، رحمت تو را فراموش کردن. ای الله با برکت این بندگان خود، آنهایی که از تو بغر شدن، ای الله تو با اونها اشتی بکن. خدایا تو با اونها اشتی کن. خدایا پروردگارا دلهایشان را نرم بگردان، دلهایشان را هدایت بفرما. خدایا دستان ما به طرف تو دراز است. خواهری که بی حجاب می شود، خواهری که بی عزت می شود و بی عفت می شود، ای الله پروردگارا تو اونها را با عزت و با عفت و با حجاب بگردان. پروردگارا دستان ما به طرف تو دراز است. خدایا دشمن امروز از این راه وارد شده،
مکر داره و حیله داره. ای الله مکر و حیلهشان را به سوی خودشان بر بگردان. خدایا عزت و سرفرازی و سربلندی را نصیب کل خواهران ما بگردان. خدایا پروردگارا فامیل ها و خانواده ما را صالحاً